به صورت دورکاری و از راه دور هم انجام داد. رشته حسابداری از بازار کار و درآمد خوبی برخوردار است. غالباً دانشجویان فارغ التحصیلان رشته حسابداری می توانند جذب شرکت‌های مختلف بشن و به کار حسابداری و مالی بپردازند. با وجود اینکه در بسیاری از دانشگاه‌های دولتی غیرانتفاعی و آزاد رشته حسابداری تدریس میشه، اما تعداد بیکاران رشته حسابداری نسبت به بسیاری از رشته‌های دیگر علوم انسانی کمتر هست. میزان درآمد رشته حسابداری بسته به مهارت، تجربه و محل کار حسابداره. بازار کار رشته حسابداری چندان متنوع نیست و با پول و حساب و کتاب سر و کار داره. فارغ التحصیلان رشته حسابداری میتونن در کلیه شرکت‌ها و مؤسسات تجاری و غیرانتفاعی، کلیه واحدهای صنعتی و کارخانه‌ها و مجموعه‌های تولیدی، سازمان‌ها و ادارات دولتی، ادارات مالیاتی و مؤسسه‌های بیمه، بانک‌ها و مؤسسات پژوهشی و تحقیقی مشغول به کار بشن. این رشته از جمله رشته‌هاییه که به صورت شناور تعریف شده، به این معنی که از هر 3 رشته انسانی، تجربی و ریاضی امکان انتخاب اون برای ورود به دانشگاه وجود داره. برخی از دروس رشته حسابداری و رشته مدیریت مثل هم هستند. به همین خاطر در بعضی دانشگاه‌ها این دو رشته در یک دانشکده تدریس میشن. متقاضیان ادامه تحصیل در رشته حسابداری میتونن به 2 صورت در رشته حسابداری ادامه تحصیل بدن. در مقطع کاردانی حسابداری، دوره کاردانی رشته حسابداری 2 ساله هست و هدف از ایجاد این مقطع ورود سریع فارغ التحصیلان کاردانی حسابداری به بازار کاره. این دوره شامل دروس پایه‌ای اصلی و تخصصی است و 3 ماه دوره کارآموزی داره. مقطع کارشناسی حسابداری، کارشناسی رشته حسابداری 4 سال و 8 ترم تحصیلیه و دانشجویان رشته حسابداری ملزم به گذراندن 132 واحد درسی در این دوره هستند. رشته حسابداری هم در مقطع کارشناسی ارشد و هم در مقطع دکترا در ایران پوشش داده می شود. فارغ التحصیلان رشته حسابداری می توانند برای ادامه تحصیل در مقطع کارشناسی ارشد با انتخاب رشته و قبولی در آزمون کارشناسی ارشد در یکی از گرایش‌های رشته حسابداری شامل رشته حسابداری، رشته حسابرسی، رشته حسابداری مدیریت، گرایش حسابداری عمومی، حسابداری صنعتی، حسابداری مالی، حسابداری دولتی، حسابداری مدیریت و حسابداری منابع انسانی ادامه تحصیل دهند. 1. انتخاب رشته خوب میتونه ضامن موفقیت‌های آتی شما باشه. چنانچه با توجه به توضیحات رشته حسابداری رو انتخاب کردید، میتونم بگم به دنیای حسابداران خوش آمدید، جایی که هر چیزی و هر کسی مهمه.